دکل‌های 5G و واکسن ها توطئه‌ایه که تو دنیای امروز باید منتظر حادثه های وحشتناکش باشیم. سلام بچه‌ها، خوش اومدید به این ویدیوی جدید. اگر بخوام خیلی راحت و ساده بهتون بگم، باید بگم که دکل‌های 5G و موزها در واقع نسل کشی جدیدی هستش که دولت‌ها برای از بین بردن مردم رو انداختن. نسل کشی شاید در واقع در لحظه اتفاق نیفته، همین که نسل تو ادامه پیدا نکنه به دلایل مختلفی که میخوایم راجبش توضیح بدیم، این یعنی نسل کشی. همین که تو نتونی مجدد بچه دار بشی، این یعنی نسل کشی. آقای دکتر ریچارد که کارش مومیایی کردن جنازه ها و تشریح جنازه هاست، به مورد عجیبی برخورده، اونم دقیقا با مواردی که آلوده به بیماری اسمشون ابر بودن. نکته عجیب داستان اینجاست که تمام بیمارهایی که به واسطه اسمشون ابر از بین رفته بودن، بگم از بین رفته بودن خیلی بهتره تو بگم مرده بودن، استفاده از موز رو ترجیح داده بودن به استفاده نکردن از اون. اونایی که میدونن موز چیه تو کامنت بگن، واسه اونایی که جدید اومدن. نکته مشترک بین تمام این بیمارها لخت خونهای طولانی و غیرعادی بوده که توی رگ‌هاشون بوده. یعنی در واقع علت مرگ لخته شدن خون بوده، نه لزوما اسمشون ابر. یعنی به نظرتون موزهایی که زده شده باعث این اتفاق شده یا نه خیلی تصادفی تمام افرادی که مبتلا به اسمشون ابر بودن این اتفاق براشون افتاده؟ خیلی جالبه بدونید که این قضیه تصادفی نیست، چون قطعا دکتر ریچارد فقط توی آمریکا این کار انجام نمیده. دکتر محمد، دکتر جعفر، دکتر الکس، همه اینا این کارا رو انجام میدن و همه زنگ زدن گفتن داشت چه خبر، یه همچین داستانی پیش اومده. اونا گفتن که آره واسه ما هم همین اتفاق رخ داده. پس این قضیه یه قضیه همه گیر و کلیه. از اون جالب تر اینه که این افراد گفتن که در طول کل زمان کاریمون تا به حال با همچین موردی برخورد نکردیم. پس دیگه حالا میتونیم با اطمینان بگیم که این اتفاق بدون شک مرتبط با اسمشون ابر و موزهاییه که در 3 دوز زده شدن. توی چند سالی که اسمشون نبر درگیر شد با دنیا، کلی از مردم جهان مردن و یک کاهش جمعیت زیبایی ایجاد شد. ولی خب این کاهش جمعیت اون عدد مد نظری نبود که اونا میخواستن. برای همین اومدن بحث موزها رو انداختن. موزها باعث میشه که تو به راحتی قبل نتونی بچه دار بشی. میگی نه؟ امروزو یادت باشه چند سال آینده اخباری میرسه که نازایی رشد پیدا کرده. البته اخبارش الان هم رسیده، میشه نمودارشو بذاری ببینی؟ یه نمودار عجیب و غریب هم داره، یه چیزی در حدود 0 و 100. ببین نمودارش در واقع یه جوری مثل به چخ رفتن وضعیت اقتصادی ایران به لحاظ قیمته. یعنی مثلا نگاه میکردی مثلا آیفون 13 30 میلیون تومان یا 150 میلیون تومان، یه همچین حالتیه. افزایش سقط جنین، افزایش سرطان، افزایش بیماری های نهفته‌ای که تا دیروز 1 به 1000 بود ولی الان شده 1 به 100. توی این مسیر راه‌های مشخص و قابل پیش بینی وجود داشت. اول از همه بیماری به اسمشون ابر، بعد موزها اومد وسط، بعد ماسک ها اومد وسط و بعد از اون چی اومد؟ دکل‌های 5G که اگر هم دقت بکنید به راحتی دیده نمیشن. چرا دیده نمیشن؟ چون همین الان نه تنها ما، خیلی از افراد دیگه توی دنیا هم هستن که مخالف این قضیه هستن و براشون جذابیتی نداره بودن دکل‌هایی به اسم دکل‌های 5G، چون خیلی هم میدونن اثرات مخرب این دکل‌ها بارها و بارها بیشتر از منافعیه که برامون قرار رقم بزنن. برای اثبات حرفم میخوام یه ویدیو بهتون نشون بدم، ویدیویی که توی اون دکل 5G کاملا مخفی شده. ارجيكم اغرب نخله بالكوكب، تخيلوا نخله مقفوله، ايه والله لكوها نخله وقافلينها. طبعا يا جماعه هاي مش نخله، هاي عباره عن برج اتصالات لشركه اريدو. كرمال ما ينزعوا المظهر العام للمكان يحطوا برج هيك طالع بشكله غلط، عملوه على شكل نخله. ولا مو بس هيك، ما نسيوا حتى البلح، يحطوا عناقيد البلح، تخيلوا. واكيد انها قطر. حرف از دکل 5G شد یاد کلمه زیبا و جذاب زامبی افتادم. پوستر فیلم ورلد وار زد رو یادتون هست؟ قبلا ویدیوشو گرفتم
و گفتم لینکشو میذارم این بالا اگر پیدا بکنم، اگر نه برید خودتون بگردید پیدا بکنید. روی پوستر اون فیلم یه دکل 5G هستش که زامبی ها همه دارن میرن سمتش، انگار دارن ازش دستور میگیرن، انگار داره کنترلشون میکنه. نکته جالب کجاست؟ فیلم ورد وار زد مال سال 2013، بیماری اسمشون اول مال سال 2020 و دکلای 5G هم که هنوز کامل راه نیفتاده. دکلای 5G هم هنوز راه نیفتاده. پس هنوز زمان داریم تو دنیا رو زامبی بگیره. کسی هست اینجا موز زده باشه؟ اگه آره چند دوز توی کامنت بهم بگید. ویدیو رو هم لایک کنید. نگفتم تو ویدیو قبلی هم نگفتم، همین الان میرید ویدیو قبلی رو ببینید، ویدیو قبلی هم لایک بکنید، لینکشو میذارم این بالا. سوال به نظرت چرا این دکلا رو قایم میکنن؟ به فکر زیبایی شهر و محیط زندگیمان؟ به نظر من دلیل استتار این دکلا از دلخوشی این حکومت‌ها نیست. مسئله که خودت هم بهش اشاره کردی، این که یه سری افراد دیگه هم توی جهان هستن که مثل ما با این موضوع مخالف باشن، پس شروع میکنن به آگاه سازی و وقتی یه عده زیادی از مردم آگاه بشن چه اتفاقی میفته؟ همون اتفاقی که دیدید، شورش، یا به نحوی میشه گفت فیلمایی که موجوده از بالا رفتن ملت از دکلای 5G، از آتیش زدنای دکلای 5G. و خب انقدر این اتفاق داشت زیاد میافتاد که قدرت‌های جهانی دیدن که نه، نمیصرفه این کارو کنن، شروع کردن به استتار کردنش که کمتر تو چشم باشه. هرچی کمتر تو چشم باشه کمتر در معرض خطره، هرچی کمتر تو معرض خطر باشه راحت‌تر میتونه کارشو بکنه. ببین راجع به تاثیرات منفی فرکانس‌های 5G هم میگی؟ ببین اگر شما یه آشنایی داشته باشید که در نزدیکی حتی در نزدیکی دکل‌های مخابراتی یا جاهایی که فرکانس بالایی توشون وجود دارن کار کنه و ازش بپرسید که تغییرات زندگیش از وقتی که وارد این کار شده تا وقتی که چندین سال اونجا کار کرده و ازش اومده بیرون چیه، میتونه راحت بهتون توضیح بده که کلاً آشفتگی افکار داره، سردرد داره، کمبود تمرکز داره و کلن فرکانس ها و تأثیرات منفی فرکانس ها روی بدن و مغز به حدیه که طرف برای مثال به من پیام داده بود، گفته بود داداش هیچ جوره سمت این فرکانس ها و این دکلا دیگه نمیخوام باشم، دیگه نمیخوام اونجا کار کنم، روانی دارم میشم. چیزی که قطعیه تاثیر این امواج روی خانم های باردار بسیار منفیه، دیدم که میگم و به عنوان مثالش میشه کودکان سندرومی. این تاثیراتی که راجع به فرکانس بهتون گفتیم تا الان راجع به دکل‌های 4G بوده، در حالی که دکل‌های 4G 1/10 قدرت دکل‌های 5G هم نداره. پس باید منتظر اتفاقات بدتری باشیم یا نه؟ هنوز وقت هست، چون هنوز چیپست توی مغزمون کار نذاشتن. البته کاری ندارم که ایلان ماسک پروژه‌شو ران کرده و راجبش صحبت کرده. یه ویدیو میذاری ازش؟ میمونه داره تایپ میکنه. چیزی که ساخته بشه باید منتظر عملیاتی شدنش هم باشیم. حالا به چه بهانه‌ای و به چه دلیلی و با چه زوری برای این چیپست بره تو مغز ما، تو بدن ما، نمیدونم. ولی قطعا راهشو پیدا می‌کنه. خیلی راهش اصلا میتونه ساده باشه. آقا موزیک میخوای گوش کنی، چرا گوشی تو در بیاری هنسفری؟ وایسا ویژن پرو اپل هست. عجیب نیست یکم؟ خیلی عجیبه. تو داری میبینی و صفحه رو اوورلی میبینی، یعنی دقیقاً یه کاری که انگار رو مغزت سواره. یه صفحه ویژن پرو اپل خیلی جالبه. تا حالا از این زاویه بهش نگاه نکرده بودم، دقت نکرده بودم. یکم دارک ویژن پرو اپل، یکم راجبش تحقیق میکنیم، این چیزی در میاریم ازش بتونیم واسه بچه‌ها بگیم. راجع به ویژن پرو اپل بشینید الان یکم فکر کنین، هر چی به ذهنتون میرسه تو کامنت بگید. خب شاید بتونیم با نظرات شما یه ویدیو بسازیم. برای اینکه اثبات بکنم این قضیه شدنیه و چیپستی که توی مغزها من میگم میخوام یه روزی اتفاق میفته، بیاین این پروسه رو با هم دیگه بررسی بکنیم. هدفونه که باش آهنگ گوش میکردیم از بزرگ شروع شد، کم کم کوچیک شدش، رفت پشت گردن و بعد سیمی شد و بعد شد ایرپاد و الان کوچولوترش هم بس میذارن تو گوش، اصلا معلوم نیست. پس دور از انتظار نیست که بگن آقا یه چیزی ساخته شده تو اون رو دیگه رو گوشت هم نباشه هی تپ تپ بیفته، که من نمیذارم تو مغزت ساخت وصل میشه به عصب گوشت، تو از عصب گوشت بلوتوث وصل میشه تا مادام العمر شارژ هم هستش یا تحویل بگیر. پس چیزی دور از ذهنی نیستش که بخوایم راجع به شک بکنیم. در نهایت اگر بخوام یه جمع‌بندی براتون بکنم، روند دنیا داره به سمتی پیش میره که ما ناخودآگاه مجبور به انجام یک سری کارهاییم.
بیماری میاد بیماری میگیریم، مجبور میشیم به استفاده از ماسک که تو ویدیوی قبل لینکش اینجاست که یه خورده قبل لینکشو گذاشتم کامل بهتون توضیح دادم. بعد از اون مجبورمون میکنن به استفاده از موزهایی که اول ویدیو بهتون توضیح دادم چه کاری میکنه و چه لخت خونهایی ایجاد میکنه که در نهایت منجر به مرگ میشه. و از همه اینها بدتر دکل‌هایی بودش که الان راجبش صحبت کردیم، دکل‌هایی که میتونه موجب ایجاد نسل بد بشه. در واقع نسل کشی عیان‌تر و زیباتر از این مگه میشه؟ و اگر بخوام به صورت خلاصه بهتون بگم، تمام این داستان‌ها و این روندی که عرض کردم داره یه کاری با ما میکنه، داره چشم سوم ما رو میبنده و در واقع داره قدرت بینش ما رو ازمون میگیره. حالا چشم سوم چیه؟ قده پینئال چیه؟ همه اینا رو توی ویدیوی بعد به صورت کامل بهتون میگم. لایکتون نره.